تا حال فکر کردین که چطور نیروی گرانش میتونه روی ساختار داخلی قمرها و سیارات تأثیر بگذاره؟ امشب در برنامه اسرار کیهان میخوایم راجع به این موضوع صحبت کنیم، راجع به مطالعه‌ای که به تازگی دانشمندان در سازمان فضایی ناسا با بررسی این موضوع به دنبال این راز گشتن که چطور نیروهای جذر و مدی در ساختارهای داخلی این اجرام میتونه تاثیرگذار باشه. حالا اگر موافقین بریم ببینیم داستان از چه قراره. گروهی از دانشمندان با همکاری ناسا یک روش نوین برای محاسبه تاثیر در جذر و مدها روی سیارات و قمرها انجام دادند. نکته مهم اینه که این مطالعه به تاثیرات جذر و مدی بر اجرامی میپردازد که ساختار داخلی اونها کاملا کروی نیست، فرضی که در بیشتر مدل‌های قبلی در نظر گرفته شده بود. جذر و مد ظاهری به تغییر شکل‌های اشاره داره که اجرام آسمانی هنگام تعامل گرانشی با سایر اجرام تجربه می‌کنند. تصور کنید که چطور گرانش قدرتمند سیاره مشتری قمر اون یعنی اروپا رو به طرف خودش میکشونه. به دلیل اینکه مدار اروپا کاملا دایره‌ای نیست، فشار گرانشی مشتری بر این قمر در طول مدارش متغیره. هنگامی که اروپا در نزدیکترین فاصله به سیاره قرار میگیره، گرانش سیاره بیشترین تاثیرش رو داره. انرژی این تغییر شکل‌ها ساختار درونی اروپا رو گرم میکنه و بهش اجازه میده یک اقیانوس از آب مایع در زیر پوسته یخی اون وجود داشته باشه. سطح شگفت‌انگیز و مرموز قمر یخ مشتری اروپا در این نمای رنگی جدید و بازپردازش شده به تصویر کشیده شده. این عکس بزرگترین بخش از سطح اروپا رو با بالاترین وضوح و کیفیت نشون میده که از تصاویر گرفته شده توسط فضاپیمای گالیله ناسا در اواخر دهه 1990 ساخته شده. جالبه همین موضوع برای قمر انسلادوس سیاره زحل هم اتفاق میفته. انسلادوس دارای پوسته یخیه که انتظار میره بسیار نامتقارن تر از پوسته اروپا باشه. جذر و مد ساختاری که توسط این اجرام تجربه میشه میتونه بر چگونگی تکامل اونها در طول زمان تأثیر بگذاره و در مواردی حتی مثل اروپا و انسلادوس بر قابلیت‌های زیست‌پذیری اونها برای حیات درست همونطوری که ما میشناسیم تاثیرگذار باشه. مطالعه جدید روشی رو برای تخمین دقیق تر تاثیرات گرانشی و جذر و مدی روی ساختار داخلی سیارات ارائه میکنه. در مقابل این پژوهش به دانشمندان کمک میکنه تا مشاهدات مأموریت‌های فضایی و اجرام مختلف از سیاره عطارد گرفته تا حتی قمر ماه و سیارات خارجی منظومه شمسی رو بهتر درک کنند. در این فیلم اروپا در نمایی برش خورده طی 2 چرخه از مدار 3.5 روزش به دور سیاره غول‌پیکر مشتری دیده میشه. شبیه به سیاره زمین تصور میشه که اروپا دارای هسته آهنی، گوشته سنگی و یک اقیانوس پهناور از آب شور باشه. اما برخلاف سیاره ما این اقیانوس به اندازه عمیقه که کل قمر رو پوشش میده و به دلیل فاصله زیادش از خورشید پوسته اقیانوس به صورت کاملا پهناور یخ زده. مدار اروپا بیضوی است، به این معنی که در حین گردش به دور مشتری جذر و مدهای بزرگی که توسط سیاره ایجاد میشه بالا و پایین میره. خود سیاره مشتری هم از نظر موقعیت نسبت به قمر اروپا با همان دوره زمانی میلرزد و نوسان میکنه. این فشار جذر و مدی باعث گرم شدن اصطکاکی در داخل قمر اروپا میشه. گرمایش جذر و مدی چیزی که اقیانوس اروپا رو مایع نگه میداره و میتونه برای بقای موجودات ساده در داخل اقیانوس و البته در صورت وجودشون کاملا حیاتی باشه. همچنین در اینجا سیاره غول‌پیکر مشتری از غرب به شرق در حال چرخشه، هرچند که کندتر از سرعت واقعیش به نظر میرسه.
وجود اقیانوس‌های زیرسطحی در قمرهایی مانند اروپا و انسلادوس این پرسش رو مطرح میکنه که آیا امکان حیات در این محیط‌ها وجود داره یا نه؟ گرمایش جذر و مدی میتونه شرایط لازم برای وجود آب مایع و حتی انرژی مورد نیاز برای موجودات میکروبی احتمالی رو فراهم کنه. مأموریت فضایی اروپا کلیپر که توسط ناسا در حال اجراست به طرف قمر اروپا در حال حرکته تا با بررسی دقیق‌تر این قمر به پرسش‌های ما درباره احتمال وجود حیات در اقیانوس زیرسطحی اون پاسخ بده. این مأموریت به ما کمک میکنه تا بفهمیم آیا شرایط لازم برای حیات در این دنیای دوردست وجود داره یا نه. خب حالا متوجه شدیم که چطور نیروهای جذر و مدی و گرانشی میتونن روی ساختار درونی سیاره‌ها و قمرها و حتی چگونگی شکلگیری اونها تاثیرگذار باشن. حالا شما چی فکر میکنین؟ به نظرتون ممکنه در زیر پوسته‌های یخزده قمرهای همچون اروپا و انسلادوس نوع خاصی از حیات میکروبی قرار گرفته باشه که به واسطه همین نیروهای جذر و مدی ایجاد شده باشن؟ حتما نظراتتون رو برام بنویسید. ممنون که با این ویدیو کوتاه در اسرار کیهان همراه بودید. ممنون میشم اگر از ویدیو لذت بردید حتما با لایک خودتون حتما حمایت بکنید. ممنونم که تماشا کردین. تا ویدیوهای بعدی در کانال جزیره کلی مراقب خودتون باشید. خداحافظ.